سلام مهانا، من دیبام، اینجا میان خطه. خوش اومدیم به پادکستمون. میان خط راجع به افرادی که با معماری شروع کردن ولی لزوما به معماری ختم نشد مسیرش. مهمون اولمون ساقی بهفر، یکی از بهترین اینتریور دیزاینرها و آرتیستایی که در حال حاضر توی دبی ساکنه. امروز یه مهمون خیلی ویژه و هیجان انگیز داریم، ساقی بهفر. میخوایم با هم توی این گفتگو ببینیم که چه تصمیم گیری هایی داشته، چه فراز و نشیب هایی داشته که به این جایگاهی که الان هست رسیده. ساقی جون خیلی خوش اومدی عزیزم. مرسی دیبای عزیز. هانا جون خوشحالم که امروز باهاتونم. به جایی رسیدن که دارم کاری که دوست دارم و میکنم، میتونم بگم اینو شاید میشه گفت به جایی رسیدن. خب و این قاعدتا حاصل یه سری تصمیمایی بوده که خوب و بد داشته، یه سری چی میگن فداکاری ها باید تو این راه انجام بده آدم برای خودش. و خیلی خوشحالم که الان میتونم در حوزه هنر و طراحی فعالیت کنم و این از یک سری تصمیمایی که واقعا تو بالا پایینا گرفتم و خودم بیشتر شناختم در واقع حاصل شده. خب ساقی، برای اینکه ما بیشتر با آشنا بشیم یه بیوگرافی خیلی کوتاهی به ما میدی لطفاً؟ خب من ساقی بهفر هستم و از بچگی همیشه هم نقاشی میکردم، هم ورزش میکردم، هم همیشه ابعاد مختلف تو زندگی بود. با سفال کار میکردم، اینو نگه داشتم، حتی تو راهنمایی دبیرستان اینو داشتم، تا اینکه بعد از اینکه معماری قبول شدم و یه ذره رفتم جلوتر، تصمیم گرفتم که این طراحی رو همواره با یه در واقع چی میگن ادویه‌ای از هنر ادامه بدم و در انتها تونستم که برسونمش به مجسمه معماری رو و بعد از مجسمه برسم به یه حالا دروازه دیگه‌ای که میشه تمام ابزارهایی که توی هنر وجود داره برای اینکه تو بتونی خودتو ابراز بکنی. همونطور که خودت گفتی با بک‌گراند معماری شروع شد مسیرت، یعنی معماری رو شروع کردی ولی از یه جایی به بعد انگار متوجه شدی که کششت و اون علاقت توی هنر بیشتره و اون هنر درونیت انگار شکوفا شد. از کجا بود که این مسیر رو کشف کردی؟ دیبا موافقی ساقی قبلش یه ذره از دوران تحصیلش برامون بگه و اینکه چه چیزایی تو اون دوران براش الهام بخش بوده که باعث شده مسیرش رو تغییر بده؟ دقیقاً یکم از قبل‌تر به همون بگو چطوری شروع شد. معماری رو که آره لیسانس و من علم صنعت بودم، چون که واقعیت رو بخوام بگم تنها رشته‌ای بود که از ریاضی میشد رفت و یک تهمزه‌ای از هنر توش داشت. نمیدونستم با چی مواجهم، ولی از بچگی خیلی میتونستم طراحی کنم و دیدین دیگه خیلی اصلا اطلاعاتی هم نداریم موقع که میخوایم رشته رو انتخاب کنیم و این منو به سمت معماری سوق داد که دنبال یه تهمزه‌ای از هنر بودم که خب خیلی هم ممنونم واقعا از انتخابی که کردم. به نظرم نه اینکه بگم از مسیر دیگه‌ای نمیشد هنرمند بود، ولی اینکه معماری به من دیسیپلین یاد داد و من وقتی از اون زاویه به پروژه‌های هنریم نگاه میکنم خیلی احساس میکنم ابزارهای بیشتری دارم برای مدیریت خودم و مدیریت اون پروژه، حالا چه زمانی چه استفاده از متریال‌های مختلف. معماری به من یه رشته مادری بود که من میتونم ازش هر جایی که بخوام یک سری ابزار قرض بگیرم
تو فوق لیسانس هم معماری خوندی یا اینکه کلا متوجه شدی که معماری مسیرت نیست و حالا یه سری کارهایی در کنارش کردی، مثل حالا مجسمه سازی، یه سری پرفورمنس آرت انجام دادی، یه سری گالری، یعنی اینا چطوری بود توی این مسیرت؟ ببین جالبش اینجاست که من تو راهنمایی مربی کاراته بودم، بعد توی دبیرستان اینو فدای درس خوندن کردم، بعد دوباره لیسانس رو که خوندم بعدش دوباره رفتم مربی بدنسازی شدم. یعنی همواره دنبال این بودم که اینا رو نگه دارم و کلافه می شدم از تک ساحتی بودن. بخاطر همین یه پازی افتاد اون وسط، من مربی بودم. بعد همزمان داشتم برای کنکور میخوندم و فوق لیسانس معماری داخلی رفتم دانشگاه تهران و علتش هم بود که یعنی برای لیسانسمون تزی که دادم بیشتر طراحی مبلمان بود و خودم حس میکردم که من دنبال اینم. من اسکیل بزرگ پروژه اصلا جذابیتی برام نداشت، احساس میکردم هویتم توش گم میشه. یعنی انقدر اسکیل پروژه‌های معماری بزرگه که توش خودم ساقی رو پیدا نمی‌کنم. احساس می‌کنم هر چقدر اسکیل رو کوچیک‌تر کنم بیارم تو آبجکتا بیشتر میتونم خودم رو بروز بدم و به خاطر همین رفتم فوق لیسانس معماری داخلی. احساس می‌کردم اسکیل جمع و جورتر میشه و من بیشتر میتونم یه نقشی از خودم تو فضا بذارم. خب ساقی، خیلی جالبه که تو بدون شناخت به این که معماری یک رشته مولتی دیسیپلینری هست وارد شدی و در ادامه مسیر متوجه شدی که میتونی علایق دیگه رو دنبال کنی و یه شاخه دیگه ای از معماری رو پیش بگیری و فکر میکنم که این الهامات و این علایق توی تزت خودشو نشون داد و من به شخص خیلی دوست دارم بدونم که چه اتفاقی افتاد تو اون دوران. به نظرم تز معماری رو یه ذره ببریمش جلوتر، بریم به سمت تز فوق لیسانسم که توی معماری داخلی من یه تزی داشتم که توی اون باز دوباره یکی از اساتیدم بهم گفتش که از هیئت جوری گفت تو مجسمه دیزاین کردی، این معماری داخلی نبود. و یعنی یه جورایی سر تزا یه چی میگن یه دروازه‌ای بود به این که واقعا اون استاد منو میدید و میگفت شاید راحت مثلا یه کوچولو اونورتره. من فوق لیسانسم احیای یه خونه تاریخی توی پامنار بود و من اینو به آرتیست رزیدنسی تبدیل کرده بودم، یعنی اقامتگاه برای 4 تا آرتیست که توی این گوشواره ها هر کدوم یه دونه آرتیست زندگی میکرد. من شروع کرده بودم چیزایی که از زیر خاک پیدا کرده بودن، چون آن سایت یک سری آدم داشتن اونجا کار میکردن، زیر دست میراث فرهنگی بود. من شروع کردم مثلا آب انبار رو توی طرحم آب انبار رو کنده بودن و پیداش کرده بودن، جسمش شبیه مجسمه بود. من اینو کرده بودمش مثلا یه مجسمه‌ای که روش شیشه گذاشته بودم بشه ببیننش، یا هر چیزی که توش پیدا شده بود و کرده بودم موزه‌ای که این آرتیستا دورش میچرخن و همو میبینن و اونجا آرت هم خلق میکنن. و آره اینجوری بودش که اونجا اصلا این استاد به من اینو گفت، من اصلا ناراحت نشدم چون اصلا برام مهم نبود که نمرم چند میشه. یه چیزی درونم زنده شد که ای راست میگه، من بیشتر مجسمه وار بهش نگاه کرده بودم تا یه بنای مثلا یه فضایی که بخوام بسازم. خب این خیلی جالبه، چون آدم مثلا میره توی معماری و میبینه این مسیر اصلا انقدر جذابه و انقدر درا به روی آدم باز میشه، شاید اصلا معماری صرف برای آدم نیست. یعنی من خیلی یاری دیدم حالا به طور کل وارد، یعنی به قصد معماری وارد میشن و خب توی مسیر انقدر درها به روشون باز میشه و یهو سر از جاهای دیگه در میارن، هنرهای دیگه. و فکر می‌کنم برای تو خیلی جالب بود که این اتفاق افتاد. حتی برای مام تو مسیر واقعا به عنوان حالا اینکه داریم معماری رو ادامه میدیم، خیلی وقتا هست که می‌خوایم ببینیم آقا چه راه دیگه هست، کجا میتونیم بریم، چه درای دیگه میتونه برامون باز شه. و فکر میکنم که به عنوان یه معمار انقدر ابزار و انقدر سافت‌ور و انقدر نرم افزارها هست که ما مجبوریم یاد بگیریم. خب اینا خیلی بهمون کمک میکنه حالا ببینیم تو ادامه راه کدوم رو استفاده میکنیم. و فکر میکنم برای تو هم این ابزارها، یعنی این نرم افزارها چطور بهت کمک کرد حالا به عنوان این تغییر مسیرت؟ مثلا فکر کن که من دیجیتال فابریکیشن یه بخشی از کار ماست، درسته؟ و مثلا من یه مدتی کانون معماران معاصر
تو اون بخش فابریکیشنش با بچه‌ها کار میکردم و خب اینکه تو طرحی که تو ذهنته میاد سکچ میشه، بعد میره 3D پرینت میشه و بعد پرینتش میکنی، خیلی چیز روتینی، یعنی ما اصلا چیز عجیبی نیست برامون. یا ماکت سازی، کلا دستمون به دست و ذهنمون با نرم افزار راحت کار میکنه و این باعث میشد من پروتوتایپ های بیشتری بتونم بسازم، چون فقط خودم نبودم دیگه، مثلا نرم افزار بود، 3D پرینت بود، بعد دیگه اون موقع هم در دسترس بود 3D پرینتر و خیلی کارم میرفت جلو. بعد هی به بچه‌هام پیشنهاد میدادم سر کلاس مجسمه که مثلا اینو 3D پرینت کن بعد ببرش قالب گیری کن، خیلی بعد راحت تره. سر همین صندلی هم که حالا جایزه برده و این بر اون بر نمایشش دادم، دقیقا همین تکنیکو انجام دادیم. ساقی، میدونیم که تو الان دبی ساکن هستی، میخوایم بدونیم که این مهاجرت کجای مسیرت بوده؟ خب ببین، دانشگاه هایی که ما بودیم اصولا پله بعدیش مهاجرته و به این صورته که خب مثلا من جز 6 نفر برتر بودم که در دانشگاه تهران قبول شدم و خب قاعدتاً میتونستم دوباره برم ادامه تحصیل، ولی من اصلا تحصیل هیچ وقت برام انگیزه نبود. احساس میکردم خیلی دست و بالا آدمو میبنده، نه که چیز خوبیه یا بدیه، من تو مدل تحصیل بهترین خودم نبودم. یعنی مثلا یادمه که از استادا بهم میگفت چرا بیرون از دانشگاه کار میکنی، الان وقت درس خوندنه، و من اصلا به نظرم انقدر غیر منطقی اومد این حرف، یه بخش زیادی زده شدم از اینکه بخوام حالا ادامه وسط بدم. حرف دقیقاً فکر می‌کنم یه اتفاق خیلی مشابه واسه من بود، یعنی طرز فکری که داری خیلی نزدیکه به من خودم 3-4 سال حالا یه وقفه‌ای بود که فکر می‌کردم که نه دیگه، من فکر می‌کنم کافیه و میخوام وارد بازار کار شم، در حالی که خب اکثر همدوره‌ای من و حالا اکثریت جامعه معماری این طرز فکر رو دارن که خب حالا معماری رو خوندیم لیسانس و حالا بریم فوق لیسانس، حالا یه مقدار نادری هم حالا بریم دکترا، در حالی که من فهم کردم که دقیقاً نیاز دارم که این تجربه رو قبل اینکه حالا اصلا یه وقتا فهم کردم اصلا شاید نخوام فوق لیسانس، ولی لازم میدیدم که حتما مثلا وارد بازار کار شم، اشتیاق و هیجانی داشتم که حالا چه خبر هست اونجا. ببین خیلی موافقم. میدونی چه حسی به من میداد؟ حس موش آزمایشگاهی بودن و هیچ وقت موشی که در جنگله رو تجربه نکردن. یعنی مگه میشه تو فقط تو دانشگاه بمونی؟ اگه تو و تو فوق لیسانس یه استادی داشتم که خارج از دانشگاه هم کار میکرد و خیلی قبولش داشتم، تنها کسی بود که میتونستم باهاش ارتباط روانی برقرار کنم که آها خب پس میشه یه همچین آینده‌ای هم متصور شد برای کارم و درسی که دارم میخونم. بقیه همه بسیار آکادمیک بودن، چقدرم خوب، چون تئوری رو به ما خوب یاد میدادن، ولی مگه معماری فقط تئوریه و اینکه استادت مثلا خودش پروژه های بزرگ انجام داده باشه خب جذابه دیگه، یا دستش توی کار باشه بتونه راهنماییت کنه. آره، چون واقعیتش هم همینه، یعنی یه تفاوت خیلی بزرگی از بین چیزی که توی دانشگاه تدریس میشه با اتفاقی که توی بازار کار میفته و واقعا به خصوص حالا ما که معمار هستیم تجربه کردیم توی معماری با یه اتفاقات جدیدی توی بازار کار روبرو میشیم که انگار که مهارت‌های جدیدی رو باید کسب کنیم، دانش‌های بیشتری رو نسبت به چیزایی که واقعی هستن داشته باشی و خیلی موقع‌ها خیلی از افراد حالا تو هر رشته‌ای باشن از من میپرسن که حالا من بعد لیسانس چی کار کنم. من همیشه نظرم اینه که باید حتما یه گپی بین لیسانس و فوق لیسانس باشه که آدما وارد بازار کار بشن تا ببینن واقعا دنیای واقعی ازشون چی میخواد و بر اساس علایقشون رشته فوق لیسانسشون رو انتخاب کنن. آره من دقیقاً به همین علت، یعنی اینا رو همه رو تو ذهنم داشتم و مطمئن بودم بعد از فوق لیسانس من یک صفحه دیگه نمیخوام درسی بخونم که بابتش بخوام مدرک بگیرم، کمان که اصلا هیچ کدوم از مدارکم نرفتم بگیرم. احساس می‌کردم خب کارم تمام شد، اون کاغذ رو من میخوام کجای زندگیم استفاده کنم. و به خاطر همین اصلا هیچ مهاجرت درسی تو ذهنم نداشتم، چون پله بعدی قاعدتاً یه دکترایی بود که من بیشتر باید یه بودی میشدم و این چیزی بود که من همواره ازش فراری بودم دیگه. خلاصه میدونستم که میخوام کار کنم
و فقط هم میخوام حاشیه خلیج کار کنم. یعنی اصلا من فقط تو ذهنم از بچگی، چون مامان بزرگم تاجر بود و میرفت خلیج و برمیگشت، تو ذهنم چرا خلیج؟ فقط یعنی تنها جایی بود که احساس میکردم باید رفت و اونجاست که جای درست منه. و این باعث شده بود که حالا موازی همه این کارهایی که دارم میکنم، سفرهای تفریحی و کاری و هر چیزی که انجام میدم در حوزه دیزاین به این سمتا باشه. و هر موقع که میومدم احساس میکردم اینجا اصلا خونه است، اینجا هیچ مرز رو رد میکنی ولی همونجا. خب ساقی، من فکر می‌کنم قبل اینکه حالا بری اون طرف خلیج فارس یه سری کارهایی این طرف شروع کردی. یعنی قبل رفتنت من ازت یادمه که یه پرفورمنس آرت خیلی جذابی داشتی که خیلی دوستم بیشتر راجعش بدونم. یادمه یه سری عکسایی ازش پابلش کردی که واقعا همیشه من اینطوری بودم که خب خیلی دوستم بدونم که کانسپتش چی بود. اگه برامون یکم از اونم توضیح بدی. ببین، من بک‌گراندم میرسه به یعنی بختیاریم و این باعث میشد که ما هر عید، با اینکه من تا 3 نسلم در تهران به دنیا آمده، ولی ما هر عید خیلی متعهدانه ما میرفتیم خوزستان و این فرهنگ و آب و هوا و مدل گرمای آدما برای من خیلی جذاب بود و برای همین کند و کاف، یعنی کاویدن مثلا لباس پوشیدنشون، نحوه مدیریت زندگیشون برام جالب بود. اینکه اونام خیلی زیستشون وابسته به دریاست. همیشه برام جالب بود. در خونه مامان بزرگ من همیشه باز بود و مثلا اگه ما 20 نفر بودیم سر نهار 60 نفر میشدیم، همه همسایه‌ها می اومدن و برای من جالب بود که این در و باز گذاشتن از کجا میاد. چون تو معماری یه سری معماری‌های لایه لایه داریم ما توی مراکز، مثلا فضاهای کویریمون که خیلی لایه لایه است، همدیگر خیلی راه نمیدن توی اندرونی. برای من یه ارتباطی داشت با دریا. برای همین من این دریا و آدما و رفت و برگشتشون برام جالب بود. پروژه‌ام راجع به زنان جنوب بود که کارآفرینای خیلی قدری هن و هر کدوم مثلا کارگاه‌های کوچیکی دارن و مثلا آدما رو اونجا مشغول کار کردن. زوم کرده بودم روی برقه و اینکه برام جالب بود اینو میپوشن ولی همچنان چشماشون خیلی قدرتمنده از اون درزی که داره. برقه رو یه چند تا ریویژن روش زدم، یه سری آلترناتیو براش پیشنهاد دادم و بعد رسید به یه دیزاین دیگه که به یه شاخ تبدیل شد. یعنی این مبارزه‌ای که با دیو مشکلات و جامعه و زندگی و سنت‌ها داشتن درونی سازی میشه و اون دیو که همشاش مبارزه میکنن هست با خودشون، یه عضوی در بدنشون ایجاد میشه توی این تعامل و اونو حمل میکنن که این حالا میشه ویدیو آرت، بعد میشه اینستالیشن و یه سری عکاسی در فضای شهری که حالا اونو نمایش داده بودیم. خب یکم از اون طرف خلیج فارس برامون بیشتر میگی. یعنی من فکر می‌کنم که تو یه سری کارایی و این طرف شروع کرده بودی و حالا ادامهشون یعنی در اواسط کارت بود که این داستان مهاجرت و این مسیرت آغاز شد. چه اتفاقی افتاد؟ یعنی اون پروژه‌ات در چه حاله؟ و میبینم که الان خب یه سری پروژه‌های دیگه هم داری که خب مثل صندلیت و حالا توضیح بدی بهمون راجع به کانسپتش، خیلی مشتاقیم. خب این یه پروژه‌ای بود که منو آورد تا دم خلیج
و پروژه بعدی من توی خلیج، توی آبا بودم و میشه این در واقع دیزاینی که در انتها داشتم که در مورد دلفیناییه که از آب میپرن بیرون و میچرخن. دلفین چرخنده بهشون میگن. برای من یه شبی که اونجا در جنوب داشتم و صبح بیدار شدم جنگلای حرا رو دیدم که از آب اومدن بیرون و یه اکوسیستم مرتبط با این تغییر رو دیدم که چجوری جادویی جلوم سبز شد. احساس کردم من یه دینی به این آب دارم که باید ادا کنم، هرچند که از قبلم واقعا احساس میکردم خیلی فضای جادوییه. و کلن ریسرچ یعنی تحقیقات این پروژه راجع به موجوداتی بود که در حال انقراضن و بعد ما شروع کردیم از اینا الهام گرفتن و 6 تا آیتم دیزاین شد بر مبنای این مطالعات که یکیش همین دلفین چرخنده است و من اینا از در واقع این قوطیایی که توی آب پیدا میکنه، یه قوطی مثلا نوشابه است جنسشون آلومینیومه، یه بخشش ایناییه که خودم جمع کردم به علاوه حالا متریالی که استفاده کردیم و آره رسید به این آیتم که بعد دقیقاً همین آیتم که درون خلیج بود منو کشون به این ور آب و خب همونطوری که گفتی خیلی دنیا اینجا وقتی به ساحت بین المللی بیشتر وصله، فرصت هم برای هر کاری بیشتره، سیالیت هر کاری بیشتره. شاید آدمای مثلا توی اون رده بندی آدمای بالاتری رو شانس ملاقاتشون رو داشته باشی و آره خیلی راهگشا بود. من میدونم که الان توی دبی داری معماری داخلی و الان ادامه میدی و در کنارش هم کارهای هنری تو پیش میبری. میخوام بدونم که ادامه مسیر رو به چه شکل میبینی؟ ببین هم از طراحی بگیر تا تمام این پروژه هایی که انجام شده تمامش اینجا ادامه داره، ولی خب متمرکزتر میتونم بگم تقریبا تمام حاشیه زندگی من پاک شده، هیچ حاشیه‌ای وجود نداره. از 6 صبح که بیدار میشم تا شب تماما برنامه‌های مرتبط با چیزی که قراره بهش برسم، حالا چه نمایشگاه‌هایی که برنامه‌ریزیشو دارم چه پروژه‌هایی که دارمشون باید انجام بدم و توی این مسیر میگم از طراحی تا پروژه‌هایی که دارم و که مرتبط با هنره هر کدوم رو میرسم انجام بدم، چون تایم خیلی در واقع برای این دیزاین شده. خیلی دبی جاییه که دیزاین شده برای رسیدن به هدف، یعنی اگر در اینجا قرار بگیری به نظرم روح جمعی جامعه به نسبت دیزاینی که شده کل زیر ساختای این جامعه به سمت پیشرفت و یعنی اگه یه تمرکزی بذاری روش هیچ چیزی نیست که تو رو از اون مسیر بخواد حواستو پرت کنه. همه چیز خیلی مستقل. من خیلی توی اطرافیانم میبینم که اینجا همچین جاییه و براشون یه همچین چیزی رو برمغان آورده. تمرکز و رسیدن به هدف خیلی سریع چون حاشیه نداره. خیلی جالبه چون اکثریت آدما فکر می‌کنن که یعنی خود منم همچین فکری دارم که خب دبی به خاطر زرق و برقش باعث حواس پرتی آدم میشه، یعنی شاید نتونی خیلی متمرکز رو مسیرت تمرکز کنی خب اگر اون هدفتو نداشته باشی و نشناسی، در حالی که برای معماری خب اونجا شرکت‌های خیلی بزرگی هست، خیلی طبیعتاً فرصت‌های ساخت و ساز اونجا هست و هر شرکت بزرگی قطعاً اونجا یه شعبه‌ای برای خودش داره و همین که میگی یعنی باعث حواس پرتی شاید بشه، ولی فکر می‌کنم چون تو برای خودت مسیرت مشخص بود خب از طرفی این میتونه واسه آدم فرصت باشه. اتفاقا من فکر می‌کنم چون ارگانیک درست نشده و زیر ساختای جامعه زور نداشته که جامعه رو به سمتی هدایت کنه، دیزاینر جامعه هدفش این بوده که مردم اینجا پیشرفت کنن و این کشور بشه، این کشور شبیه کمپانی بزرگه که یه مدیرعاملی داره که بسیار متمرکزه و متعهده و فکر میکنه که اگه این هدف رو گذاشته باید بهش برسه. پس اگر که
این زیرساخت نداشته و زیرساخت بر مبنای این کمپانی ساخته شده، اصلا هیچ نیروی دیگه وجود نداره اینو منحرف کنه. خوبیش این، یعنی من حتی احساس میکنم زیرساخت نداشتنش رو، چه حالا از طریق فرهنگی، تاریخی، هرچی، به نسبت بقیه کشورها، وگرنه که خب داشته، این باعث شده که اتفاقاً چیزی که روش پروژکت میکنن خیلی قدرتمندتر و بدون هیچ نیروی منحرف کننده‌ای بره جلو. اینو من دوست دارم و زرق و برق هم داره، بستگی داره تو بخوای به کدوم بخشش بپردازی. یعنی تو لایف استایل خودتون میسازی هر جا میری. حتی تو ایران هم خب ما لایف استایل متفاوتی داریم، ولی من میتونم بگم ایران من خیلی کند بودم، اینجا تندترم و این روحیه من است. هیچ ربطی هم شاید به اون جایی که بودم نداره. روحیه من اینجا تندتر شد چون خیلی اینجا بهت سریعا هدفتو میده و تو میری و دنبال. آره. خب ساقی، من میدونم که الان تو سرپرست طراحی شرکت توی دبی هستی. خب این کار آسونی نیست. میخوام بدونیم که از کجا شروع شد و چه چالش هایی پیش روت بود. آره خب یعنی مثلا برای من سواله که بدونم که اینو تو قبلش میدونستی که قراره من توی این شرکت کار کنم، یعنی اون آفر رو گرفته بودی یا حالا وارد اون مسیر شدی و دیدی که خب این اتفاق برات پیش اومد، یعنی این فرصت رو به دست آوردی یا از قبل تعیین شده بود؟ ببین واقعا میتونم بگم تا چیزی که تو ذهنم بود این بود که هر اتفاقی بیفته و من نتونم کاری انجام بدم، 2 ساعت پرواز و خونه. بخاطر همین هیچ اطمینان خاطری جز این نداشتم. اینجوری بودم که بریم ببینیم چه خبره. و حتی این کمپانی هم که داری صحبتشو میکنی اینم خیلی ارگانیک و با حضور من اتفاق افتاد. یعنی یه کمپانی املاک بود کلانی که یک سری پروژه برای مشتریای خیلی ویژه‌شون که خیلی باشون ارتباط نزدیکی داشتن، کارهای طراحی داخلیشون رو میخواستن انجام بدن و به من پیشنهاد دادن که مثلا حالا بیا اینم میخوای انجام بده. گفتم باشه. 2 تا آپارتمان رو انجام دادم و تمام اون آپارتمان نوساز بود. هر کی که اومد اونجا درخواست داشت که اونجا طراحی داخلیش انجام شد و همینطوری شد که من هی دهن به دهن معرفی شدم. هم خودم یه ذره دیدم که این یه زمینه گسترشی داره، همون کمپانی دید که خب پس بریم الان معماری داخلی رو اضافه کنیم، اینتریور دیزاینو، و اینجوری خیلی ارگانیک این اتفاق افتاد. یعنی من اصلا هیچ اطمینان خاطری از هیچی نداشتم، خیلی اعتماد کردم به اینکه من میتونم. این که میگی خیلی جالبه چون دقیقاً یعنی تهش ته دنیا نیست، فوقش به قول تو آدم برمیگرده، ولی اینکه اعتماد کنیم به مسیرمون و حالا واردش بشیم ببینیم چه اتفاقی میفته و این اعتماد به خود آدم خیلی مهمه، یعنی تو اون مسیر بهمون کمک میکنه. دقیقاً همینه، اعتماد به خود، اعتماد به مسیر و اعتماد به انتخاب هاتون. به نظرم این باعث میشه که آدم بتونه مسیرش اونطور که باید پیش ببره. خیلی صداها واضح نیسته، یعنی مثلا ابر انسان که خب قاعدتا من نبودم، خیلی ریز ریز دنبال کردم چیزایی که واقعا حالم همین، و حتی سر راه هزاران بار آدم به خودش شک میکنه که ای بابا مثلا این چه کاری بود کردی. اینو ما با پوست و استخونمون اینو خودمون تجربه کردیم، یعنی خیلی پیش میاد که آدم شک میکنه به مسیرش، میگه اصلا آقا این درست بود اومدم، یعنی انقدر چالش ها و اون سختی ها زیاد میشه که آدم به شک میفته. ولی خب به نظر من اون چیزی باعث میشه که آدم به مسیرش ادامه بده، اون علایقش. یعنی وقتی میدونی که خب من اینو هر طور شده دوست دارم و حالا هر اتفاقی هم میفته من اینو ادامه میدم، و اونجا میشه که این وزنه ترازو سنگین تر میشه در مقابل اون سختی های راه. یعنی اون علایق واسه همین مهم میشه. به نظر من آره هیچ وقت یادم نمیره. البته بگم روانکاوی بسیار در این مسیر به من کمک کرده. یعنی اینطوری نبوده که مثلا من از بچگی همیشه به حرف خودم گوش داده باشم. واقعا تلاش کردم که صدا رو پیدا کنم و گوشش بدم. یادم یه جلسه ای اون زمانی که مربی بودم و میخواستم کنکورم بدم یه ذره داشت سخت میشد و فضای کنکور میرفت به سمت تک‌بعدی بودن. تو جلسه گفتم که من نمیخوام اصلا کنکور بدم، هیچی، ولش کن.
توی جلسه و روانکاوم، نه توی جلسه با روانکاوم، نه جلسه کنکور. و روانکاوم هم گفتش که باز دوباره میخوای جا بزنی، چه کاریه، باید این کارو بکنی، تو میتونی. و من این کارو کردم و جزو 6 نفری شدم که اون سال قبول، یعنی 6 نفر در کل کشور. و ببین اونجا یه تمرینی بود که من این سیکل رو یه دور تو خودم بشناسم که کی میخوام جا بزنم و اگه اونجایی که جا میخوام بزنم خودم، حالا این دفعه شاید بدون کمک اون متخصص، یه ذره صبر کنم، بهش زمان بدم، تو ترسم قرار بگیرم، پله بعدی عموماً به چیزی که میخوام تا یه حد خوبی میرسم اگه واقعاً دوستش داشته باشم. و این خیلی تمرین خوبی بود واسه من. یه مسئله اینجا پیش میاد که به صورت شخصی همیشه تو ذهن من هست که وارد یه کاری میشی، سرآمد اون کار باش و تا حد کمال اون کار رو پیش ببر. ولی خب خیلی موقع هم هست که خیلی اتفاقا میفته که آدم اگر که یه جایی حس میکنه که اگر که شاخش رو عوض کنه باعث پیشرفتش میشه، باید این کار رو بکنه. من میخوام بدونم که مرز بین حالا اصطلاحاً از این شاخه به اون شاخه پریدن کجاها خوبه، کجاها بده، کجاها باعث پیشرفتت میشه و یا کجاها باعث میشه که بدتر سقوط کنی؟ ببین برای خودم این نسخه رو برای خودم میتونم بپیچم که من اون مرز رو تو خودم پیدا کردم که اینجا که میخوام از رو شاخه بپرم، از رو ترسه، نمیخوام از حاشیه امنم خارج شم و میخوام در برم، یا که نه واقعا الان میخوام برم مثلا خب با گل کار کنم، یه چیزی یاد بگیرم چون هدف آیندم چند ساعتیه. من اونو تو خودم یاد گرفتم، کجا دارم میترسم میخوام جا بزنم. اون به نظر من اسمش از این شاخه به اون شاخه نیست، اون فراره. پس من فرار نمی کنم. ولی از این شاخه به اون شاخه پریدن به نظرم قرن و زمانی که داریم توی زندگی میکنیم مال آدماییه که چیزای زیادی بلدن و بلدن اونا رو به هم کانکت کنن. مال یه آدمی نیست که مثلا یک تخصص رو داره تا انتها. اگه ما بلد باشیم این یک عالمه مهارت رو کسب کنیم و اینا رو بتونیم به هم وصل کنیم، شخصی سازیش کنیم، اون موقع است که به نظرم عصر زمانه ما عصر زمانه اینجور آدم هست الان. و به نظرم جوابش دقیقا شناخته ترسامونه. این مرز دقیقا آدم باید خودش کشف کنه، یعنی تا خودت کشف نکنی اون مرزه به نظرم خیلی نقطه باریکیه. حالا یه سوالی که برای من پیش میاد، الان تو مسیر ادامت، یعنی فکر میکنی که دبی برای تو مقصد آخره یا میخوای حالا جاهای دیگر رو امتحان کنی یا پلن بعدی داری، برنامه پیش رو چیه برای آینده؟ ببین فی‌الواقع من چون خیلی احساس میکنم بختیاری‌ها یک جا نشین هستن من اصلا هیچ جا مثلا اینجوری نیستم که بمونم، قراره بمونم. بیشتر سفر زندگی رو دارم در نظر میگیرم که شاید مثلا تو این مسیر با چیزایی که دوست دارم شاید 2 سال دیگه بخوام یه جای دیگر رو تجربه کنم. هیچ ایده‌ای ندارم آینده قراره چی بشه و نگرانم هم نمیکنه که مثلا قرار نیست اینجا زندگی کنم. فکر میکنم خیلی راحت میتونم سفر کنم. همیشه یه کوله داشتم، هیچ وقت من 5 دقیقه حاضر میشدم برای سفر. فکر میکنم به خاطر اینکه واقعا هیچ برام چیز نیست، سخت نیست. ولی میدونم که دبی خیلی بخشنده بوده تا الان به من و حالاها باش کار دارم. یعنی یه سرزمینیه که واقعا شبیه یه مادر بزرگ منو در آغوش گرفت و هر چی که خواستم و دونه دونه ازش گرفتم با کار زیاد، هدفمند. و فکر میکنم حالاها اینجا کار دارم و اینجا باعث میشه که من به نقطه‌ای برسم که تصمیم بگیرم پله بعدیم کجاست، ولی نمیدونم اون پله کجاست هنوز. با توجه به تحقیقاتی که من داشتم گویا یه سری جایزه ها سال 2024 برای دلفین چرخنده بردی. اینم
هم باز دوباره یه مسیر جادویی بود که از دل خلیج در اومد. من یک طراح و مجسمه سازی رو از بچگی فالو می‌کردم و اینجا یه دونه نمایشگاه برگزار داشت می‌کرد. من اینجا اپلای کردم براش و کارم انتخاب شد و از طریق یعنی نامه داشتم از خود اون شخص که مدت‌ها فالوش می‌کردم که نامه نوشته که ما بسیار خرسندیم که تو قراره در این نمایشگاه شرکت کنی. حالا به هر حال من نرسیدم به اینکه توی نمایشگاه شرکت کنم چون خیلی شورت نوتیس بود، نتونستم کار سفارتش رو سر موقع انجام بدم و این خودش یه شروعی بود برای اینکه من از این طریق وارد حالا صحنه هنر و دیزاین دبی بشم که در واقع من کریتیو پارتنر اون المنت کیوریشن هم که این نمایشگاه ما توی دوبای دیزاین ویک داشتیم و از اونجا به بعد ما همینطور داریم پشت سر هم یک سری نمایشگاه برگزار میکنیم با ارغوان شیبانی عزیز که یه معماریه که اینجا یک عالمه جایزه برده و من توی این مسیر باش آشنا شدم و شروع کردیم این مسیر رو، یعنی فاوندر در واقع المنت کیوریشن ایشونه و منم کریتیو پارتنرشم. از این مسیر دارم در واقع اون پروژه های هنری و کیوریشن ها رو پیش میبرم. خیلی واقعا لذت بردیم، یعنی این داستان جذاب زندگی تو به صورت روایت خیلی لذت بخش و الهام بخشی برامون تعریف کردی که واقعا من به شخص خیلی لذت بردم. آره ساقی، واقعا داستانت برای منم خیلی پر از نکته و الهام بودش. مرسی. من خودم خیلی دوباره که مسیر رو تکرار میکنم بیشتر میبینم که درست بود. برای خودم شنیدن کنم که آره به نظرم خیلی پازل زندگیت جور در اومد. آره تا اینجای کار که خیلی خوب بوده، امیدوارم از اینجا به بعد هم همینطوری برات جور در بیاد و همه چی عالی باشه. مرسی. پیامی اگه داری به عنوان آخرین صحبت؟ آره. برای کسایی که اول خیلی خوشحالم که امروز باهاتون بودم و فکر میکنم که آره توی مسیرمون خیلی همه چی شخصیه، اصلا قرار نیست هممون یک مسیر رو بریم، چه تو مهاجرت چه تو شغلی که انتخاب میکنیم و این لازمش اینه که وقت بذاریم خودمون رو بشناسیم و به صدای خودمون گوش بدیم. هیچ کس جزی نمیتونه ما رو هدایت کنه واقعا، یعنی فقط خودمون داریم توی این مسیر. چه قشنگ و درست گفتی. امیدوارم همه کسایی که الان شروع این مسیر هستن و توی نقاط بحرانی تصمیم گیری هستن این پادکست رو گوش بدن و خب الهام بخش باشه براشون، چون بالاخره همه ما توی نقطه های از زندگیمون هستیم که خب یه سری تصمیمای کلیدی باید بگیم، یعنی به مو بنده این تصمیم گیری ها و خب پادکست ما هم هدفش اینه که کمک کنه به این تصمیم گیری ها و به این شک ها، به اون نقطه های خیلی حساس که خب خیلی از ما شاید زیر اون فشار روحی و روانی شاید به خودمون شک کنیم، ولی میخوایم بگیم که این پایان راه نیست و ادامه بدین و قطعا بهترین ها پیش رومون اتفاق میفته. فقط باید وارد این مسیر بشه. یعنی تجربه شخصی هم میگه که وارد مسیر شدن شاید سخت باشه ولی کافیه برای رسیدن به هر چیزی که میخوایم. دقیقاً. شروع کردن از یه صفحه خالی خیلی سخته همیشه دقیقا. ولی مهم اینه که شروع کنی و اون مسیری که توش علاقه داری واقعا ادامه بدی. موافقم. ساقی خیلی ممنونم که با ما امروز همراه بودی و وقت تو در اختیارمون گذاشتی. من به شخصه خیلی لذت بردم، مطمئنم که دیوام. دقیقاً منم خیلی واقعا لذت بردم. با آرزوی موفقیت برات. همچنین. خداحافظ.